خب با نام و یاد خدا و سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز. اگه صدای منو دارید به زحمت یه فیدبکی بدید. خیلی خب، مرسی. ما جلسه گذشته صحبت کردیم از چالشایی که توی یادگیری در واقع کیو لرنینگ و در واقع حالت دیپش دی کیو ان وجود داشت، اون نسخه در واقع وانیلیش. گفتیم در واقع خیلی قبلتر یه چالشش رو رفع کردیم، بحث سمپل اینفیشنت بودن و چسبندگی در واقع اکسپریانس ها با در نظر گرفتن یه اکسپریانس ریپلی مموری. بعدش اومدیم در واقع اشاره کردیم به بحث مووینگ تارگت. یعنی اولا گفتیم که چون که داریم از خود تخمین به عنوان یه جورای لیبل استفاده میکنیم، به عنوان دیزایر ولیو، تارگت ولیو استفاده میکنیم، با تغییری که توی پارامترهای ما ایجاد میشه و تغییری که در نهایت روی تابع ارزشمون ایجاد میشه، در واقع جوری لیبل های ما عوض میشه و این یه جوری موجب به این میشه که مدل نتونه یادگیری مناسب و منسجمی داشته باشه و گیج بشه و اومدیم عملا بحث تارگت نتورک رو اضافه کردیم. یعنی عملا گفتیم یه کپی از شبکه عصبیمون نگه داریم، کپی از اون در واقع کیو نتورکمون نگه داریم و هر از گاهی اینو آپدیت بکنیم و از این نسخه در واقع که آروم آروم داره آپدیت میشه برای محاسبه تارگت ولیو همون استفاده کنیم. بعد به یه چالش مهم دیگه اشاره کردیم و اونم این بودش که در واقع روال یادگیری کیو لرنینگ منجر به آور استیمیشن میشه، بیش در واقع برآورد. عملا من توی تصمیم گیریام ارزشی رو که برای هر تصمیمم تخمین میزنم میتونه خیلی بیشتر از آن چیزی باشه که در عمل در واقعیت رخ میده. و یه چالش خیلی مهمی که اینجا مطرح شد این بودش که این آور استیمیشن یک نواخت نیست و آور استیمیشن معمولا برای تجربیاتی که اتفاقا دیده شدن و اکشنایی که در واقع تکرار شدن و آپدیت گرفتن و این آپدیت حتی میتونه یه حالت خطای جمع شونده هم داشته باشه دیگه، در واقع بکاپ هم بشه روی در واقع بقیه مسیرهایی که مشاهده شدن هم تاثیر بذاره. البته توی راهکاری که معمولا جنسشون جنس یادگیری آنلاین. توی حتی فکر کنم توی مثالی هم در واقع از عملکردش نشون دادیم که آنچه که در واقع تخمین داره میزنه نسبت به آن چیزی که در نهایت به دست میاره به عنوان پاداش مجموع خیلی بیشتر. در واقع این نمودارهای قرمز رنگی که ما توی این شکل داریم و اون نمودار بیسلاینی که آن چیزی که در نهایت به دست میاره خیلی در واقع برآوردی که داره بیشتر. بعد گفتیم خب دلیلش چیه؟ رفتیم در واقع دلیلش یه جوری واکاوی کردیم، دیدیم چالش اصلی بحث expected value و در واقع ماکسیمومه. این در واقع توالی که وجود داره، یعنی اون ماکسیمومی که ما تو کیو لرنینگ داریم استفاده میکنیم و در نهایت روال میانگین گیری که داریم انجام میدیم در اون بحث سمپل گرفتنش که میشه در واقع expected گرفتن از ماکسیموم. این چالش اصلی ماست. یه جوری شهودی نشونش دادیم، بعد توی حالت آزمایش ساده هم نشون دادیم که با اکشن ها که بیشتر میشه این رشد هم میکنه، بزرگتر میشه و بعد هم این مقدار تئوریک اثبات کردیم که همیشه یه حد پایین مثبتی حتی توی کیس خیلی ساده میتونه براش وجود داشته باشه. یعنی حد پایین صفر هم نیست، حد پایین خود صفر نیستش و یه مقدار مثبتی بزرگتر از صفر میتونه باشه که در هر دفعه اضافه میشه و منجر به این چالش در واقع اوور استیمیشن میشه. بعد گفتیم خب بیایم این چرخه اکسپکتد گرفتن از ماکسیموم به هم بزنیم. ما دو تا شبکه عصبی داریم دیگه، یه شبکه عصبی تارگت نتورک مونه، همونی که در واقع دیگه بدیم آپدیتش میکنیم، و یه دونه شبکه عصبی در واقع کارنت کیو مونه که داریم در واقع اون رو تریدش میکنیم، پارامترش رو تغییر میدیم و مبتنی بر اون در واقع داریم پالیسیمون رو تنظیم میکنیم. بیایم در واقع تو اون روال ماکسیموم گیریه، کاری که حالا فکر میکنم هم توی شبه کدش هست هم توی شاید اینجا راحت تر باشه رابطه‌اش رو داشته باشه. یعنی اولا وقتی من ماکس میگیرم و کیو، یعنی انگار که کیو رو برای اکشنی که ماکسش میکنه کالش میکنم دیگه، به جای که عملا بیام این اکشنه رو که در نهایت منجر به میشه که کیو ماکس بشه، یعنی آرگ ماکس کیو رو از خود این کیو بذارم، این از کیوی کارنت نتورک هم بذارم. یعنی در واقع اکشنی که اینجا گذاشته میشه لزوما بهترین اکشن از نظر این کیو نباشه، این کیو رو در واقع ماکس لزوما نکنه و عملا به هم خوردن ماکسیموم یه جورایی در عمل نشون داده میشه که منجر به کاهش آور استیمیشن اون میشه. در واقع نمودار آبیمون بازم آور استیمیشن داره، یعنی این روال نیستش که 100% حذفش کرده باشه، یه جایی بازم آور استیمیشن رو دارن میرن ولی خیلی کمتر شده، خیلی بهبود پیدا کرده نسبت به حالت ساده دی کیو ان که میشه در واقع راهکار دابل دی کیو ان. حالا فکر کنم ترجمهش میشه حالت دوگان، مثلا یه جوری دو تا انگار من نتورک دارم و توی ماکسیموم گیریه یه جوری زنجیره اکسپکتد و ماکسیموم به هم میذارم و در عمل هم اتفاق خوبی میفته. ایده در واقع خلاقانه جذابی بود که تونسته در واقع خیلی
کارکرد دیکیو رو امید بخش بکنه. دو تا بهبود کلاسیک دیگه هم ما تو بحث یادگیری تقویت دیکیو لرنینگ داریم. یکی بحث مدیریت حافظه بازبخش بود. ما تا اینجا صحبتی که از حافظه بازبخش گفتیم در واقع یه پولی بود که ما می‌دیم تجربه رو می‌ریختیم توش، بعد عملا میتونستیم یه چیزی مثل آفلاین لرنینگ داشته باشیم دیگه، اون ذات آف پالیسی. البته آفلاین آر ال چیز دیگری است. منظور در واقع جنس این که من بیام از تجربیاتم چندین و چند بار استفاده بکنم و امکان اینو داشته باشم که یه مقدار سمپل افیشنت تر مثلا نگاه بکنم و تجربیات رو دور نریزم. و در نهایت گفتیم که باید این پول ما، این اکسپریانس ریپلی مموری ما یه حجم محدودی داشته باشه و شما در واقع تا بی نهایت مثلا پرش نکنید. هم بخاطر اینه که نهایتا خب یه سری تجربیات جدیدی میاد، اونا بیشتر نیاز به توجه دارن، یه سری تجربیات قبلی تری هستن که خب بالاخره یه آموزش روشون تکمیل شده، یا اینکه اصلا تجربیاتی هستن که دیگه محلی از اعراب ندارن، چون عملا مال زمانی هستن که شما هنوز آموزش خیلی آموزش اولیه بوده، کیوت مثلا کیوی خیلی خوبی نبوده و اون تجربیات رو مشاهده کردید. شاید اصلا یه کیوی ایمپروف شده، یه پالیسی در نهایت بهتری، اصلا این تجربیات رو باشون مواجه نشه لزوما. حالا یه دیدی ازشون پیدا کردیم کفایت میکنه برای که مثلا حالا جنرالیزیشن رو داشته باشه، ولی چه بسا دیگه اصلا این تجربیات به درد ما نخوره. برای همین معمولا حجم محدود میگیریم و یه مینی بچ مانندی هم میذاریم که از بین اینا تصادفی انتخاب میکنیم. اینم باز به خاطر اینه که همه رو با هم دیگه ببینیم. یه سری تجربیات گم میشن، خیلی اثرشون دیده نمیشه. در واقع رویکرد گرادیانی معمولا تو بچ لرنینگ خیلی زود همگرا میشن. برای همین ما معمولا ذات مینی بچی رو که تو بقیه تکنیک‌های گرادیانی استفاده می‌کنیم اینجا به کار می‌بردیم و چندین و چند بار ما تو استفادهش می‌کردیم آموزش. یعنی هر مینی بچ رو برمی داشتم چند بار ازش استفاده می‌کردم که اون ذات در واقع حالا اون همسایگی کوچکی که توی گریدین اسند باید ما در واقع رعایتش بکنیم، عملا منجر به این میشه که ما معمولا نرخ یادگیری کوچیکی داشته باشه، اثرات در واقع خیلی کمی رو روی پارامترامون بذاریم با هر آموزش و این کار در واقع خوبه که گام به گام انجامش بدیم و ببریمش جلو. و بعد گفتیم که یه مدیریت خیلی ساده اینه که اگر این حافظه پر شد با چی کار بکنیم؟ خب اون چی که قدیمی تره رو معمولا دور میریزیم و چیزهای جدید رو جایگزین قدیمی ترین ها میکنیم. باز با همون دلایلی که توجیه کردیم که اصلا چرا باید این اکسپریانس ریپلی مموری ما محدود باشه. ما تا یک مقاله ای در فکر کنم سال 2016 2015 تیم دیوید سیلور ارائه کرد. حالا یه نکته ای من تو پرانتز بگم، کلا یاد اون باشه که حالا همه میدونیم مقاله که شما میخونید دو تا اسم توش خیلی مهمه. یکی اسم اوله، به خصوص حالا مقاله های خارج از ایران. یکی اسم آخر. این دوتا مهمه. یعنی معمولا اون کسی که آخره در پرانتز بسته اسمش و اون کسی که حالا پرانتز بازه در واقع مقاله است. احتمالا کسی که نفر اوله یا ایده رو داده یا عمده پیاده سازی رو انجام داده. نفر دوم هم حالا احتمالا کسی که مثلا کمکی شاید چه بسا کرده باشه. نفر آخر هم در واقع اون چیره ماجراست، کسی که در واقع جوره یه خط فکری رو در واقع داره هدایت میکنه. احتمالا رئیس آزمایشگاه یا رئیس تیم پژوهشیه و معمولا هم کارسپانی آتر مقاله معمولا همین نویسنده آخره. حالا توی معمولا روال مقاله که ما تو ایران می‌نویسیم فرق میکنه، خیلی اولویت رو روی شماره آدما میذارن، مثلا میگه وقتی نفر دومی مهمتره، ولی تو دنیا اینجوری نیستش دیگه. معمولا نفر اول نفر آخر خیلی مهمه، چه مثلا این آدمایی که وسط اومده باشن اصلا کاری نکرده باشن، مثلا چه واسه یه مرتبه مقاله رو خونده باشن یا مثلا فرض کنید توی بعضی از سمینارها نشسته باشن گوش کرده باشن به کار، یا اصلا اعضای تیم اون تیم پژوهشی بودن، خیلی هم مثلا درگیر کار نبودن، ولی معمولا قاعده و قانونشون اینه که مقاله‌ای که استخراج میشه از یه تیم پژوهشی اسم همه رو میزنه. حالا تو ذهنمون داشته باشیم. واسه همینه که من گفتم تیم دیوید سیلور. در واقع ایده‌ای که دادن این بودش که هر تجربه‌ای میتونه یه حرفایی برای گفتن داشته باشه. یعنی اینجوری بگیم وقتی شما داری یاد میگیری و به تجربیاتت داری یه جورایی فکر میکنی، ازشون میخوای استنباط بکنی و یادگیریتو تکمیل بکنی، تجربیات میتونه خوب و بد باشن. حالا خوب و بد بودن به معنی نه که مثلا فرض کنید پاداش مثبت دارن، منفی دارن، پنالتی داشتن. از نظر اینکه اثرشون تو یادگیری میتونه خوب یا بد باشه. چه تجربه خوبیه؟ آنچه که در واقع ما خیلی بلدش نیستیم
یعنی عملا فاصله بین سمت چپ و سمت راست معادله بلمن توش دیده میشه، تمپورال دیفرنس قابل توجه داره و من خوبه که یه کاری بکنم که این تمپورال دیفرنس رو جبرانش بکنم، کامپنسیتش بکنم، کاهشش بدم. اگر یه جایی هستی که خوب بلدمش یا خیلی خطای کمی وجود داره، حالا به هر دلیلی، به خاطر شاید تقریب کیوی من باشه، به خاطر پاداش محدودی باشه که شاید تو اکسپریانس من دریافت کرده بودم، اون قسمت ریواردم مثلا خیلی ناچیز بوده، این تجربه شاید خیلی به دردم نخوره که خیلی هم بهش فکر بکنم. یعنی در واقع یه جورایی استفاده از این تجربه خیلی کمکی به کاهش خطای سراسری من نداشته باشه. برای همین اومدن گفتن که وقتی شما بخواید تصادفی انتخاب بکنی، این تصادفی رو در واقع یه جوری از حالت تصادف خارجش بکن، یه اولویتی بده تو کار به اون در واقع تجربیاتی که میتونه اثر بخشتر باشن، شانس بیشتری رو بده برای که انتخاب بشن تا اون تجربیاتی که در واقع یه جورایی اثر یادگیریشون رو داشتن. چیزی شبیه به آنچه که توی حالا رویکرده تکاملی، باز گفتم یه جورایی فک و فامیل میشن دو تا روش با هم خیلی نزدیک به هم، رویکرده استوکاستیک اپتیمیزیشن هم در نهایت. در واقع تو تکاملی ها شما وقتی میخوای فرزندانی رو مثلا انتخاب بکنی یا والدین رو انتخاب بکنی، معمولا میگی به موجودات شایسته تر، موجودات بهتر شانس بیشتری بده، نه که فقط اونا رو در واقع توی ایجاد نسل بعدی دخیل کن، به بقیه هم شانس بده ولی که موجودات شایسته تر شانس بیشتری بده. اینجا هم همینطوره، به هر تجربه شانس بده ولی تجربیاتی که شما در واقع بیشتر نیاز بهشون فکر کنی و توجه بکنی و در واقع خطای بزرگتری دارن، تمپورال دیفرنس بیشتری دارن، اونا رو بهشون شانس بیشتری بده، بهای بیشتری بده. بنابراین رویکرد متناسب با تمپورال دیفرنس در واقع تعریف کردم و گفتش به هر تجربه آیوبی من براش در واقع احتمال انتخاب لحاظ میکنم که دیگه در واقع یه حالت تصادفی یک نواخت نیستش که یک تقسیم برای سایز اکسپریانس ریپلی مموریمه، بسته به این که چقدر تمپورال دیفرنس داره. حالا خود نوتیشن عملا فکر کنم مقاله رو در واقع بردم اینجا، تمپورال دیفرنسش چقدره، حالا بزرگی تمپورال دیفرنسش چقدره، من عملا متناسب با اون در مقابل با حالا بقیه اکسپریانس هایی که وجود داره شانس بهش میدم، بها میدم که انتخاب بشه. البته معمولا وقتی یه همچین رواله وارد کار میکنیم، یه جورایی رو بحث اکتشاف و انتفاع هم ما دست میذاریم. یعنی شما هر چقدر که بری به سمتی که روی تجربیات خیلی عمومی تر و سراسری فکر بکنی، خب احتمالا نگاه اکتشافی تری میشه. هر چقدر که در واقع بری روی اون موارد خیلی خاص مثلا متمرکز بشی، اتفاقا میری به سمتی که نه انتفاعی تر میشه، یه جورایی در واقع محدودتر نگاه میکنی. یعنی ممکنه عملا یهو در واقع بیای مثل حالت بوت استرپی که قبلا صحبت کردیم بودیم، خطای یه جایی رو خیلی کم بکنیم و بقیه موارد از دستت خارج بشه. برای همین معمولا یه پارامتری رو، بهتر اینجوری بگیم یه هایپر پارامتری رو وارد کار میکنیم که بتونیم موازنه بکنیم این نگاه بوت استرپی رو، که من عملا چقدر توجه به تجربیات حالا به تعبیر ما بهترم بکنم، یا اینکه در واقع یه جورایی نذارم کاتاستروفیک فورگتینگ وجود بیاد و اون یادگیری سراسری هم حفظ بکنم، چون بالاخره اون تجربه ای هم که تمپورال دیفرنسش کمه، این عملا حالا یا پاداشی نداشته یا یادگیری من روش خوب بوده دیگه، اگر خیلی هم به اون توجه نکنم اونم ممکنه فراموشم بشه. بنابراین بس من میتونم یه هایپر پارامتر هم اینجا بذارم که یه جورایی موازنه بکنه این بحث توجه به تجربیات خوب یا توجه سراسری به کل تجربیات هم ریپلی مموری. اینم که در واقع تعریف خیلی ساده است دیگه، در واقع مقدار نرمالایز شده است که همش هم مقادیر مثبت، میتونه در واقع عدد بین 0 و 1 رو بسازی که جمعش هم برابر 1 میشه، بنابراین میتونه تعبیر بشه به احتمال برای انتخاب. اصلا این هایپر پارامتر رو اینجا نشون دادیم که عملا هر چقدر این هایپر پارامتر شما بزرگتر میشه، به سمت این میره که در واقع بیشتر توجه بکنه به خوبا. یعنی عملا بین دو تا مقداری که یکیشون بزرگتره از اون یکی، توجه بیشتری به اون بزرگی میکنه. هر چقدر که مقدار کوچیکتری میشه، ببینید که در واقع با حالت یونیفرم، حالت رندوم تصادفی یک نواخت بیشتر میل میکنه. یه نکته دیگه هم اینجا میتونیم بگیم که باز شاید در واقع الهام گرفته از همون حوزه الگوریتم تکاملی و بحث انتخاب، روش سلکشنی که اونجا ما داریم. اونجا ما یه روش رتبه بندی هم داریم، در واقع رویکرد رنکینگ هم داریم. به درد جایی میخوره که بعضی از در واقع حالا تجربیات ما
تمپورال دیفرنس های خیلی خیلی بزرگتری از بقیه دارن و یه جورایی میتونیم خیلی بایاس بشیم به سمتی که حتما اینا رو انتخاب بکنیم. یعنی عملا شانسی برای بقیه نمیذارن و تو روال انتخابمون هم ما معمولا روالی که داریم خب احتمالا داریم بها میدیم برای انتخاب نمونه هامون دیگه. اگه من یه روالی رو داشته باشم که احتمالیه که مثلا بره به سمت 90%، بقیه موارد مثلا 10% بینوش شکسته بشه، اصلا اونا خیلی بهایی پیدا نمیکنن که بخوان انتخاب بشن. برای همین من میتونم یه روال رتبه بندی رو بذارم، یعنی بگم تجربیات رو بر حسب خوب و بد سورت بکن و به بهترین مثلا رتبه بالاترین رو بده و این رتبه رو یه درجه بیا پایین. بعد احتمالی که اینجا داری تعریف میکنی به جای که مبتنی بر تمپورال دیفرنست باشه، مبتنی بر رتبه باشه. یعنی به جای اینجا تمپورال دیفرنس من بیام رنک رو استفاده بکنم. حالا دو تا مثلا تجربه شاید از نظر میزان تمپورال دیفرنس فاصله خیلی بزرگی داشته باشه، ولی از نظر رنگ نهایتا مثلا فرض کن اگه پشت سر هم قرار گرفتن یکی هم. یعنی مثلا دارم میگم فرض بکنیم ما یه تجربه داریم تمپورال دیفرنسش مثلا 100، یکی دیگه مثلا تمپورال دیفرنسش 10 و فرض بکنیم که توی تجربهتون اگه سورت کردین این مقام اول رو گرفته بهترینه، این مقام دوم گرفته. حالا فرض بکنید که ما کلا هم 1000 تا مثلا تجربه داشتیم مثلا. خب اگر من حالا احتمال حساب بکنم، احتمالا این خیلی شانس انتخابش بیشتر از این و بقیه موارد میشه. یعنی من بیشتر به این بها میدم تا به بقیه. ولی میتونم رنگ بدم، بگم تو بهش 1000، توی که 10 بودی اون وقت میشه مثلا 999، بعدی میشه 998 الی آخر. حالا احتمال رو بیام بر حسب این رنگ تعیین بکنم. ذاتش یه ذره میره به سمت یونیفرم. البته ما میتونیم نهایتا با همین هایپر پارامتر هم اینو ایجاد بکنیم، یعنی لزومی نداره که خیلی هم بریم سراغ رنگ خود. این هایپر پارامتر اگه یه عدد نزدیک به صفر بذارمش، تقریبا یه همچین فضایی رو برای من ایجاد میکنه و به طب من بازم میتونم هایپر پارامتر رو بالا پایین هم بکنم، بسته به اینکه در واقع روال یادگیری به چه نحو داره پیش میره. خیلی خوب. کلیت پس اصطلاحا پر پرایورتایز ریپلی مموری رو مطرح کردیم که عملا یه جوری به تجربیاتمون تو انتخاب شانس بدیم، شانس در واقع بر حسب خوب و بد بودنشون. خوب و بد بودن رو هم مبتنی بر حرفی که برای گفتن دارن تو یادگیری، در واقع اون که چقدر ما چالش داریم سعی بکنیم اون چالش بیشتر در واقع دست بذاریم و سعی بکنیم اون چالش رو رفعش بکنیم. خب اگر اوکی بود فیدبکی بدید، اگر سوالی هست سوال بفرمایید. خیلی خوب، مرسی. یه بهبود دیگری که ما تو بحث در واقع کیو لرنینگ داریم، بهبود ظریف‌تری است. یعنی خیلی مثلا نمیتونیم بگیم ببین یه چالشی بوده مثل اونی که تو دابل کیو لرنینگ بود یا چالشی مثل آنچه که تو تارگت نتورک بود و خیلی روی اون چالش ما دست گذاشتیم، ولی به هر حال از روی کرده تقریبا دیفکتوی استاندارد اولیه برای کیو لرنینگ هست و تحت عنوان حالا جوئلینگ DQN شناخته میشه. حرفی که میزنه میگه ببین خیلی وقتا ما اسیر اندازه ها میشیم. یعنی شما در واقع یه سری تصمیم داری و رو اون تصمیم ها خیلی به این توجه نمیکنی که کی از کی بهتره یا چقدر یه اکشنی واقعا مثلا میتونه نجات بخش باشه یا یه اکشنی چقدر میتونه مخرب باشه. بیشتر درگیر عدد و رقم میشی. مثلا میگه یک کیوی یک اکشنی در یک استیتی مثلا شده 1000، یک مثلا اکشن دیگه مثلا شده 500، یک اکشن دیگه مثلا شده 700. روی عددا خیلی مانور میدی و کلا عددا که بزرگ میشن محاسبات عددی و چالش های عددی هم وارد کار میشه. من به جای که برم سراغی که اسیر این عدد و رقم ها بشم و به طب مثلا یه عدد خیلی کوچیکی هم بالا پایین بکنه و واقعا اونقدر شایستگی تو اکشن رو نبینم، بیام به مزیتی که اکشن ها برام ایجاد میکنه توجه بکنم. تو این توجه در نهایت تو روش فعلی ما غیر مستقیمه، بعدا میبینیم که توجه های در روش های دیگری مستقیم تری بهش داریم. که در نهایت یه اکشن واقعا خوب و بد بودنش کیوی اس و ای نیست. کیوی اس و ای در واقع خوب و بد بودن ترکیب اکشن در استیت.
آنچه که در واقع میتونه نشان دهنده باشه که یه اکشن چقدر خالص خوبه، فارغ از اینکه گذشته چی بوده و چقدر در واقع گذشته توی این استیته که یه جوری مثل حافظه است ذخیره شده، یعنی کارهای قبلیمون چقدر خوب بوده. این یه ذره به سمت اون کردیت اساینمنت هم داره میره جلو. خود یه اکشن چقدر خوب بوده رو اگه بخوام حسابش بکنم، بعد ببینم این اکشن نسبت به متوسط اون استیت چقدر خوبه، چقدر فاصله برام ایجاد میکنه. این تفاضله، یعنی آنچه که استیت چقدر خوب است، آنچه که در واقع استیت و اکشن با هم دیگه خوبن، این دوتا رو در واقع از هم کم کنه خالص اکشن به دست میاد که اصطلاحا بهش میگن ادوانتیج اکشن، مزیت در واقع اکشن. اینجا دیگه خیلی خوب و بد بودن استیت که وابسته است به زنجیره کنش های قبلی دیده نمیشه. خود این اکشنه و تأثیری که در ادامه مسیر میذاره توی این ادوانتیج دیده میشه. یا حالا ما فعلا غیر مستقیم در ادامه ازش استفاده میکنیم، ولی بعد میبینیم تو رویکرد اکتور کریتیکی معمولا اصلا خودش مبنای اصلی کار هست و تصمیم گیری و آموزش. یه مثال ساده بزنیم، مثلا فرض بکنیم که یه آدمی مثلا به یه سرمایه خیلی خوب و قابل توجهی برسه، ولی از صفر برسه. مثلا فرض کنیم به پول مثلا 2x برسه. شروع اولیش مثلا فرض کنیم صفر بوده. یکی دیگه باز به همین 2x برسه، ولی شروع اولیش مثلا یه ارثی بهش رسیده، مثلا یه عنوان و رتبه‌ای هم داشته و از x شروع کرد. کارهایی که بالایی کرده خب قطعا با ارزش داره دیگه تا کارهای پایینی. یا مثلا یه روال دیگه در نظر بگیر، فرض کنیم مثلا یه کیوی اس او آیکی داره مساوی با 1000. وی اس ما مثلا باشه به فرض 999. مزیتی که اکشن آیه که من ایجاد میکنه یک واحده، یعنی واقعا 1000 تا خوب نیست، یه واحد خوبه اکشنه، بقیهش در واقع به خاطر استیت است. حالا یه جای دیگه مثلا ممکنه شما ببینید که یه کیوی اس و ای مثلا داره و تو این یکی مثال این مثلا یه عدد منفیه، مثلا منفی 100 و بگه خیلی بده، ولی مثلا وی اس من ممکنه منهای 200 باشه. یعنی یه جورایی این اکشن شما وجودی که کیوی منفی داره نجات بخشه، چون همینجوری به طور متوسط اینجا شما در واقع تو ضرر هستی، در واقع تو یک شرایط خیلی بدی گرفتار بودی. این شاید بتونه 100 واحد شما رو نجات بده. پس ادوانتیجی عدد مثبته، 100 واحد خیلی اکشن خوبیه، ولی شما وقتی گرفتار عددهای کیو باشی منفی 100 رو ببینی شاید چه بسا خیلی هم بهش توجهی نکنی. این نکته باعث شد که عملا روی کرده مبتنی بر ادوانتیج راهشون رو باز بکنه تو یادگیری تقویتی. و یکی از در واقع حالا راهکارهایی که تو حوزه مبتنی بر ارزش داریم، چون معمولا راهکارهای مبتنی بر ارزش خیلی مبتنی بر تمپورال دیفرنس و ادوانتیج دیگه تمپورال دیفرنس رو نداره. این ادوانتیج تابعیه که وجودش مستقل نیست، یه کیو میخواد، یه وی میخواد و حالا بعدا میبینید که حداقل یکی از این دوتا رو میخواد. برای همین ما خیلی مستقیما نمیریم سراغی که از ادوانتیج استفاده بکنیم، ادوانتیج رو در واقع ما مبنای تصمیم گیریمون قرار بگیریم و مبنای یادگیریمون قرار بدیم. ادوانتیج و رابطه‌ای که با کیو و وی داره رو میتونیم ازش استفاده بکنیم، کمک بگیریم برای اینکه یادگیریمون یه مقدار یادگیری در واقع گایدد باشه، یه جوری انگار راهنماییش بکنیم. بگیم تو هر کیویی رو یاد نگیر، هر مقداری خیلی دستت باز نباشه، یه جوری کیو رو یاد بگیر که نهایتا این کیو مبتنی بر جمع ادوانتیج با ولیوت باشه. و یه نکته دیگه قبلا صحبت کرده بودیم، گفتیم کیو یه جفت میخواد ولی وی در واقع فقط استیت رو میبینه، برای همین وی کلا سامپل افیشنت تره. من با یه همچین روالی که میگم کیوی من برآمده از یک ولیوی استیت به اضافه ادوانتیج اکشن در اون استیت، یه جورایی کمک میکنم که ولیو هم در واقع داره خوب یاد گرفته میشه، سامپل افیشنت تر داره یاد گرفته میشه و یه جورایی یه قاعده، یه قیدی رو میذارم برای که گاید بکنم کیو رو که به هر سمتی نره، یعنی خیلی بازش نذارم. یه جوری میتونیم بگیم چیزی شبیه یه رگولاریزیشن توی رویکرد تمپورال دیفرنس میتونم اینجا وارد بکنم. همچنان کیو رو یاد میگیرم، همچنان کیو رو حالا با یا مونته کارلو یا با تمپورال دیفرنس یاد میگیرم و کیو رو هم باز مبنای تصمیم گیریم قرار میدم. ولی که میگم کیوی من در واقع یه قیدی داره توش و اون قیده اینه که در واقع از یه وی اسی به اضافه یه ادوانتیج اس و ای به دست میاد.
این قیده در واقع کمکش میکنه مثل رگولاریزیشن هر مقداری نشه، در واقع یه جورایی پرت نباشه، در یک محدوده وسیع نباشه. با این قیده عملا مدیریتش داره. هرچند که در نهایت نویسنده‌های مقاله یه سری توجیهات دیگری برای چالشی که مشاهده کردن آوردن که الان به اونم اشاره میکنیم، ولی بیشتر این در واقع راهکار کمک میکنه که یادگیری ما تسریع بشه و سمپل افیشنت تر یادگیری انجام بشه. یعنی نهایتا جوئلین کیو نتورک و در واقع دی کیو ان ساده مثلا یه جایی رو پیدا میکنه، یه نقطه رو پیدا میکنن، ولی که یادگیری جوئلین کیو نتورک ما سریعتره، با در واقع ایپوکای یادگیری کمتری به این نتیجه میرسه، چون در واقع این قید و بندایی که براش گذاشتیم یه جورایی کمکش میکنه که در مسیر صحیحی یادگیری رو انجام بده، خیلی در واقع دستش باز نباشه. یه نکته خیلی مهمه دیگه در تابع ادوانتج که باید بهش توجه بکنیم که تابع ادوانتج بایاس ندارد، در واقع expected value صفر. خیلی هم ساده میتونیم همه بالا ازش expected value بگیریم، صفر بودنش تصدیق میشه دیگه. شما expected value که بگیریم میشه expected value Q، expected value رو اکشن هم داریم میگیریم به تبع، expected value V. expected value V که رو اکشن اصلا معنی نداره، یه عدد ثابته بر حسب اکشن ها، پس خودش میشه expected value Q بر حسب اکشن ها چی میشه؟ خود V میشه. V منهای V هم صفر میشه. بنابراین این نکته رو باید بهش توجه بکنیم تو روال یادگیریمون که ادوانتیج ما خلاصه ماجرا این که میانگینش باید صفر باشه. یه ذره سخت میکنه چون معمولا راهکار اپتیمیزیشن ما مثلا راهکار مبتنی بر گرادیان خیلی قید رو نمیتونن بفهمن، یعنی خیلی کانستنت اپتیمیزیشن درک نمیکنن، معمولا برای رویکرده بدون قید مناسبه. یعنی همچین قیدی میتونه کارو سخت بکنه، ولی حالا با یه ترتیب اینو تزریق میکنیم توی روال یادگیریمون که حتما expected value ادوانتیجمون به سمت صفر میل بکنه. خب اما آنچه که به عنوان موتیویشن قبل از اینکه جوئلینگ رو بگیم در واقع نویسنده های مقاله بهش اشاره کردن، اینم چیز جالبیه. اولا میگن همه اسیر کیو شدنه، مقدار کیو که میتونه مقدار بزرگی باشه، منجر به این میشه خیلی وقتا ما رفتار نوسانی میبینیم در یک ایجنتی. و یه مثالی هم که آوردن مثلا این ماشین سواری رو آوردن که حالا متاسفانه ما الان اینجا ویدیوشو نداریم که عملا خب ماشینا که میاد این خب بعد قاعدتا وقتی ماشینی داره بهش نزدیک میشه، مثلا بر حسب که سمت خالیش کدوم وره، سمت راستی یا سمت چپه، اون سمت حرکت. ولی وقتی هیچ ماشینی سر راهش نیست یا خیلی ماشینا دورن، دیگه لازم نیستش هی بره سمت راست هی بره سمت چپ. لزوما ما اینو تنبیهش هم نکردیم، یعنی اشکالی هم در نهایت نداره هی بره سمت راست سمت چپ، ولی خیلی معقول نیست. یعنی آدم احتمالاً اینجوری بازی نمیکنه دیگه، وای میسه هر وقت که مانعی نزدیک شد تصمیم میگیره. حالا بر حسب که بتونه در واقع اون بحث اطمینان و ایمنیش رو رعایت بکنه که چقدر باید در واقع سریع تصمیم بگیره. اینکه هی نوسانی میره سمت راست میره سمت چپ، این خیلی اتفاق خوبی نیست. خیلی جاها مشاهده میشه تو مسائل مثلا پیچیده‌تر، تو بازی‌های مثلا این ذره پیچیده‌تر شما می‌بینی همینجور مثلا فرض کنید بازی هستش حالت دو بعدی داره، یه اسلحه داره مثلا حرکت می‌کنی، یا رفته کدوم بازی مثلا چیزی مثل کانتر، بعد مثلا هی دائما میچرخه تو فضای میچرخه. در صورتی که خب بعد در واقع یه جوری توجه بکنه که بیخودی نچرخه دیگه، یه دیدی رو داشته باشه اگر لازم بود بچرخه که مثلا حالا یه عاملی رو ببینه مثلا بخواد بهش تیر بزنه، یعنی دائما مثلا تیر میزنه در صورتی که مثلا شاید اتفاق خوبی هم نباشه. میگن که خیلی وقتا عملا این کیو ما رو به اشتباه میندازه، به خاطری که عملا اگه من به خود استیت نگاه بکنم کلا متوسط استیت من مثلا خوبه یا متوسط استیت من بده و هیچ اکشن خیلی مزیتی ایجاد نمیکنه. یه جورایی پس بهتره من به سمت مثلا یه عملی مثل نو اپریشن برم و عملا کاری نکنم. یه همچین چیزی توی روال کیو لرنینگ معمولی رعایت نمیشه، به خاطر که همه توجهش به کیوه و عملا اون ارتباط ادوانتج و ارزش رو ندیده، توش در واقع دیده نشده. من بیام یه کاری بکنم که این در واقع نگاه به ولیوی استیت و مزیتی که هر اکشنی هست رو ایجاد بکنم، اون وقت خیلی وقتا میبینم که دیگه این حالت نوسانی وجود نداره، واقعا تصمیم گیری معقول تری میشه. شاید مثلا نظر مجموع ارزش و در واقع پاداشی که به دست میاد تفاوت چندانی نباشه، ولی رفتار معقول تری میشه. یه همچین موتیویشنی هم خود نویسنده‌های مقاله رو کردن، ولی به نظر میاد که نکته اساسی کار بحث سمپل افیشنت بود. اما برگردیم به معماری که ارائه کردم. میگه خب ببین تو نهایتا یه رویکردی داشتی که از یک داده خامی مثلا با یک رپرزنتیشن لرنینگی نهایتا میمدی مثلا به یک فیچر اسپیسی و اون فیچر اسپیس نهایتا شما رو میرسون به جایی که میتونستی تصمیم بگیری برای هر کدوم از اکشن هات چه
ارزشی تو اون استیت وجود داره. اینو بیا در واقع بشکونش، بگو این از دو تا مسیر بیاد، یعنی مجموعه پارامترایی که اینجا داری رو در واقع بشکن، دو تا تیکه بزن. یه تیکش در واقع مبتنی بر وی است باشه، البته ما براش لیبل نداریم، یادگیری مستقیم برای اینجا نداری، فقط در واقع یه قید دارم وارد کار میکنم. یا یه وی اسی باشه که جمع میشه با یک ادوانتج اس او ای برای هر کدوم از در واقع کنشایی که اینجا دیدی و نهایتا کیو اس او ای رو میسازه. یه همچین نگاهی رو ایجاد میکنه. انگار پس پارامترهای من دو تیکه میشه، یه تیکه اون قسمتی که ارزش رو برای حالت میفهمه و یه تیکه برای اون قسمتی که مزیت رو میفهمه و نهایتا ترکیب این دوتاست که میگه چقدر یک اکشنی در یک استیتی ارزشمند و در واقع اون قیده رو وارد کار میکنه. ما تا همینجوری که این کار رو انجام بدیم اتفاق خاصی نمیافته، فقط عملا ما یه جورایی یه معماری مثلا دو تیکه‌ای ایجاد کردیم. چرا؟ چون که نهایتا دو تا مقدار باید با هم دیگه جمع بشن، یه مقدار دیگر رو بسازن. این خیلی نکته ارزنده ای نیستش، چون ما در واقع هیچ قیدی نذاشتیم که این واقعا ولیو استیت باشه، اینم واقعا ادوانتج اکشن در استیت باشه. برای که در واقع بتونم یه همچین قیدی رو تزریق بکنم، میرم سراغ قید این که ادوانتج‌ها باید اکسپکتد ولیوشون صفر باشه. یه جورایی راهنماییش میکنم، گایدش میکنم به حساب که برای اینکه این کارم بتونم انجام بدم، میگم خب روالش به این ترتیب باشه که شما در واقع به جای که خود اون قسمت ادوانتج رو که داره شبکت حساب میکنه در نظر بگیری، ادوانتج رو در واقع بیا از میانگینش ازش کم بکن. حالا بعضی وقتا میگم ماکسیموم ولیو رو ازش کم بکن، بعضی وقتا میگم اکسپکتد ولیو رو ازش کم بکن. یه جوره مرکزی سازی به صفر دارم میکنم دیگه، عملا میانگینش رو دارم میبرم تو صفر. میگم بالاخره هر چی که داره تولید میکنه یه اکسپکتد ولیوی داره دیگه. مثلا روی شبیه رو کرده مثلا بچ نورمالیزیشن و خود مثلا لیر نورمالیزیشن شبیه این در واقع راهکار، بیا عملا میانگینه رو ازش کم بکن و عملا بگو که این ادوانتج باید میانگینه صفر باشه و با این روال کیو تو بساز و با این روال یادگیری تو جلوی که وقتی این کار انجام میده خب نزدیک میشه. یعنی واقعا حالا شما یه چیزی داری که داره برای استیت یه مقداری رو حساب میکنه و یه چیزی که میانگینش صفره برای کنش های مختلف یا نزدیک به صفره و عملا حالا میانگین حداقل سمپلیش در واقع نزدیک به صفره و عملا داره میره به سمتی که ادوانتج رو حساب بکنه و اینجوری خب راهکار ما راهکار مناسبی میشه. یعنی در نهایت مثلا تو همون مسئله کوریدور که کیو استارش معمولا خیلی راحت قابل حسابه و یکی از بنچمارک های اولیه است، شما میبینید که راهکار جوئلینگ سریع‌تره. در نهایت هر دوشون تقریبا به یه جا همگرا شده، حالا اینجا بهترم بوده، این خطاست در نهایت در اون کیوی دیزایر و کیوی در واقع حالا کارنتی که داره یاد گرفته میشه مین اسکوئر ارور است، در واقع چون حالا سام آف اسکوئر ارور است، در حالتی که در واقع جوئلینگ رو استفاده میکنه سریعتره و حتی تعداد اکشنی که بیشتر شده مسئله جدی تر شده عملا تونسته به مقدار بهتری هم حداقل تو این تعداد ایپوکی که ما نشون دادیم همگرا بشه و برسه و راهکار مناسب تری میشه. تو از تکست ها اصلا خیلی جوئلینگ رو بهش توجه نمیکنم، ولی معمولا در عمل شما وقتی میخوای رویکرد ولیو بیسد استفاده بکنی، مثلا فرض کنید مسئله شما مسئله است که به این نتیجه میرسه ولیو بیس براش خوب کار میکنه. چرا؟ چون مثلا کنش‌های گسسته داره، کنش‌های زیادی هم نداره، کنش‌های سطح بالاست. چون وقتی خیلی تعداد اکشن ها زیاد میشه بازم راهکار خیلی مناسبی نیست. خب الان سوالای اسدی رو جواب میدم. خیلی در واقع تعداد کنش هم که زیاد میشه بازم راهکارهای ولیو بیس دچار مشکل میشن، چون یه تعداد وسیع کنش دارن که بینشون من انتخاب بکنم. خیلی از اینا اصلا شاید مشاهده نشن و یه ذره چالش برانگیز میشه. شاید اونجا هم بریم سراغ رویکرد اکتور کریتیک خیلی بهتر باشه تا رویکرد ولیو بیس، ولی جایی که اکشن من محدوده، مجموع کنش من محدوده، شاید در واقع رویکرد ولیو بیس بتونه کار بکنه. وقتی ولیو بیس به نتیجه رسیدم که خوبه، معمولا نمیام دی کیو ان وانیلی رو بردارم استفاده کنم. معمولا شما از دی 3 کیو ان به اضافه پر استفاده میکنیم، یعنی همه این بهبودایی که گفتیم رو به عنوان بیسلاین اولیت استفاده میکنیم. یعنی روشی که هم تارگت نتورک داره، هم در واقع جوئلینگ رو داره، هم دابلینگ رو داره، واسه همین در واقع میشه حالا و هم دیپه، واسه همین میشه دی 3 کیو ان و همین که پرایوریتایز اکسپریانس ریپلی مموری رو داره، پر رو داره. یعنی در واقع این مبنای اولیه است. معمولا نمیریم دیگه بگیم مثلا از راهکار ساده تر شروع می‌کنیم. این در واقع شروع کاره، به خصوص جایی که شما در واقع جوری با رو دیتا و داده‌های خام مثلا تصویر و یا سیگنال دیگه در ارتباط باشه که دیپش هم خیلی معنی پیدا.
پس دی تی کیو ان اگر جای شنیدین یعنی همه اینا که گفتیم با هم دیگه ترکیب بشه و معمولا بیسلاین اولی همون دی تی کیو ان است. اینو تو ذهنمون داشته باشیم. حالا سوال اولی، چرا میانگین کم کردنش باعث این میشه که امید ریاضیش به سمت صفر میل بکنه؟ خب برای اینکه میانگین و امید ریاضی چه ربطی با هم دیگه دارن؟ یه چیزن دیگه. احسن. این در واقع سمپل مین یه تقریبی از امید ریاضیشه دیگه، درسته؟ ما معمولا با امید ریاضی تئوریکی کار نمی‌کنیم، با سمپل مین کار می‌کنیم. پس شما اگر در نهایت بیای از مقادیری که میانگینشون غیر صفره میانگینشون رو حذف کنی، چه اتفاقی براش میفته؟ میانگینش صفر میشه دیگه. یعنی نهایتا این اتفاقی که معمولا ما تو هر رویکرد آماری هم داریم دیگه. شما مثلا یه متغیرات رو منهای میانگین میکنی، بعد مثلا تقسیم بر استاندارد دیوییشن میکنی. نرمال سازی استاندارد اینه دیگه. حالا این معنی که پراکندگی رو ببینی و پراکندگی رو بیاری تو رنج یک، اینم برای اینه که در واقع میانگین رو مرکزی بکنی و میانگین تو ببری توی صفر. پس یه چیزی که میانگینش غیر صفره، میانگینش حساب کردم و ازش از تک تکشون کم کردم. نهایتا وقتی دوباره بیام سمپل مینش حساب کنم، این به سمت صفر میل میکنه. چون سمپل مینش داره صفر میشه، خب یه جوری حالا در نهایت expected valueش هم به سمت صفر داره. اوکی شو؟ یا ابهام هست؟ آره دقیقا. این به خاطر اینه که شما توی روال بهینه سازی تو مثلا بعد میگفتی که بیا خطا رو مینیمایز بکن، یا مثلا فرض بکن که شاید بهتر اینجوری میگفتیم حالا خطا رو، چرا دیگه خطای مثلا همون مین اسکوئر اروری که معمولا بین کیو و کیو تارگت میگیریم مثلا مینیمایز بکن، با در نظر گرفتن این که expected value یه بخشی از در واقع خروج در واقع یکی از لایه‌های شما که مثلا ادوانتیج رو داره بیان میکنه، expected value لیرتون برابر صفر باشه. بعد حل این مسئله بین سازی یه ذره چالش برانگیز میشه. احتمالا حالا باشه مقدار آشنایی داریم دیگه، مثلا ما بریم لاگرانژیان تعریف بکنیم، بعد مثلا یه ضریب لاگرانژ در واقع بعد این وسط حساب بشه. روی کرده مبتنی بر گرادیان معمولا اینجا استفاده نمیشه، یا اگر استفاده بشه هم روشایی که در واقع حالتای بهترین تلاشه، بهترین افورته، مثلا شما واقعا نمیتونی این قاعده رو رعایت بکنی. برای که عملا من نخوام درگیر حل مسئله بین‌سازی مقید بشم، یه جوری نمیگم تقلب، یه تریکی زدیم، حالا در واقع کلک مانندی زدیم که میگیم هر چیزی توی لایه حساب میشه بیا در واقع متوسطش هم صفر بکن. این کمک میکنه در نهایت توی همه محاسبات شما این اثر وارد میشه دیگه. چرا؟ چون در واقع شما داری از این کیو مشتق میگیری نسبت به پارامترهای مختلفت و این کیو دیگه عملا توش این بحث نرمال سازی هم داره. پس شکل مشتقات تو گرادیانت هم عوض میشه همش. پس روال یادگیریت هم عوض میشه. چرا؟ چون تیچینگ سیگنالت عوض میشه. وقتی این اتفاق میفته کمک داری میکنی که ادوانتیجت رو در واقع خود اون لایه حساب نکنی. درست میگی. یعنی در واقع انگار که این یه ای پرایم باشه، اینم یه ای پرایم باشه، اینم در واقع بزرگی اکشن هاست، در واقع بزرگی اون لایه ماست و این چیزی که تو پرانتز ادوانتیج اصلی شما باشه. حتی میشه به این سمت هم رفت فکر بکنیم که از این تیکه لایحه و میتونم خروجی بگیرم دیگه، مشکلی که نداره، از این بیا مبنای تصمیم گیری رو بذارم، هیچ اشکالی نداره. هرچند که تو مقاله اصلی همچه حرفی نزده، نهایتا این پالیسی رو کیو بسته در روی ادوانتیج، ولی میشه این کارم کرد، چالشی نداره. منتها به هر حال مجبورم کیو رو یاد بگیرم. چرا؟ چون که تمپورال دیفرنس رو من برای کیو دارم، برای ادوانتیج شما نمیتونید دیگه تمپورال دیفرنس داشته باشی و نهایتا ادوانتیج شما یه وابستگی به کیو و وی یا حداقل یکی از اینا در حالت تقریبی داره. بعدن حالا میبینیم تو روی کرده مثل جی ای که تو اکتور کریتیک داریم، یا در واقع تو روی کرده مثل A3C و A2C و اینا، باز در واقع ادوانتیج میاد و اونجا هم مورد استفاده قرار میگیره. یعنی یه ذره در واقع از اینجا به بعد این ادوانتیج محوریتی پیدا میکنه. ولی هم با ارزش بود که به جوئلینگ هم حتما یه اشاره بکنیم، زمینه که معمولا روی کرده مورد استفاده ما تو ولیو بیسد دی تی کیو ان، یعنی همه این دیپا رو داشته باشه، هم دابلینگ هم جوئلینگ هم حالا هم دیکیان ساده، در کنارش هم که
پرو داشته باشیم، prioritize experience play memory. خیلی خب، ممنون از شما. اگر نکته سوالی نیست این قسمت ایمپروومنت ها رو میتونیم دیگه ببندیمش. در واقع ایمپروومنت های کلاسیک. این فقط بد نیستش. حالا من اولا نهایتا دو تا نکته رو اینجا بهش اشاره بکنم، بد نیست، از مقاله باز اصلی خود جوئلین که اینجا آوردیمش. اولا آخر سر اومده یه جوری تفسیر پذیری به مسئله داده. حالا نه این تفسیر پذیری، اما باید تحلیل کرده که وقتی که من یه همچین روالی رو وارد کار میکنم، هر بخش شبکه من بیشتر داره به چه قسمتی از ورودیم توجه میکنه. حالا چیزی شبیه به رویکرد گرد کم و آدا گرد و اینا که در واقع الان بیشتر مورد استفاده قرار میگیره، رویکرد اولیش مثلا سالیانت مپ بوده که گرادیان رو بیام حساب بکنم نسبت به قسمت‌های مختلف ورودیم و ببینم که هر لایه من در واقع تغییراتش، اون گرادیانش بیشتر به کدوم قسمت ورودی و اونو در واقع یه جوری مثلا با یه رنگی مثل قرمز تو قسمت مثلا آر جی بی تو آرش مثلا بذارم، یه جوری ببرمش بالا. سالیانت مپ در واقع خلاصه مطلب دیگه. سالیانت مپی که در واقع اینجا رسم کرده میگه مثلا به شبکه ولیوی من توی همچین مسئله‌ای بیشتر داره به چه چیزایی توجه میکنه؟ به دوردستی که یه ماشینی داره میاد و این وسط مثلا چیزی نیست و به ارزشی که من در واقع کلا امتیازی که به دست آورد، اینا رو بیشتر داره ولیو میبینه. حتی توی این قسمت پایین هم همینطور که مزدحم‌تره. توی قسمت مزدحم‌تره یه مقدار توجه به در واقع ماشینای نزدیک هم داره میکنه برای که در واقع ولیو استیت رو فراهم بکنه. ولی اینجا ادوانتیج من هیچ جایی انگار نمیبینی، یعنی کلا توجه خاصی به جایی نکرده تو این فضای ورودی. ولی وقتی مزدحم شده و میخواد تصمیم گیری بکنه، میبینیم که اولا داره یه جوری به امتیاز ولی بیشتر از همه به این مانعی که داره بهش نزدیک میشه توجه میکنه. یعنی یه جوری خواسته تحلیل بکنه که واقعا این اتفاق افتاده. یعنی بیشتر آورده که باز بدونیم که وقتی ما در واقع روشی رو ارائه میکنیم، خب بحث پرفورمنس و عدد و اینجور چیزا خوبه، بحث تئوریک لازمه براش و بحثای مثلا فرض بکنیم مثل سیگنیفیکانت مثلا ایمپروومنتی که ما تو تستای آماری انجام میدیم مثلا میتونه کمک کننده باشه. ولی یه همچین کارهایی هم حالا یه زمانی خلاقانه بوده، الان دیگه خیلی رایجه. کاری که مثلا شما معمولا میاد توی بحث دیپ لرنینگ انجام میدید با مثلا فرض کنید گرد کم اینا میتونه خب کمک بکنه که خواننده مثلا یه جوری توجیه بشه که واقعا این اتفاقا داره میفته. یعنی واقعا انگار یه ولیو یه ادوانتیجی داره یاد گرفته میشه تو دو وضعیت مختلف. ولیو مثلا به یه جایی توجه میکنه و ادوانتیج مثلا میزان توجهش اتنشنش انگار داره عوض میشه، تغییر. و یه نکته دیگه باز مثلا پرفورمنس اومدن گزارش کرده، ولی خود پرفورمنس خب معیاری که استفاده کرده معیار خوبیه، جالبیه، یعنی خوب بشه توجه بکنی. در واقع میزان بهبود در رنج امتیازها رو در نظر گرفته. توی بیسلاینی دارم که بیسلاینش فکر کنم دیکیو ساده باشه، نه دابل دیکیو یه البته مقایسه جوئلین دیکیو با دیکیو توی مرکه آتاری رو بنچمارک آتاری این اشتباه نوشتم، دابل دیکیو جوئلین دیکیو فکر کنم با خود دیکیو ساده، یعنی بیسلاینش در واقع دیکیو میگه عملا عامل من چقدر امتیازش بیشتر شده نسبت به بیسلاین، حالا یا منفیش برعکسش. مخرجش هم در واقع چون رنج امتیازه، اگه یه عامل رندوم داشتم دیگه تصادفی اگه عمل میکرد، یا اینکه در واقع بهترین عاملی که در اختیارم هست فارغ از ایجنتم، یعنی بین آدم و بیسلاین اونی که بهتره رو بذار. در واقع حالا بعد نبود بشه اشاره بکنید معیارهایی که معمولا استفاده میشن خوبه یه نگاهی بهشون بندازیم. تقریبا یه همچین معیاری رو مثلا ما تو مقاله خود دابل دی کیو ان هم میبینیم، در واقع باز بهبود رو که میخواد نشون بده. خب معمولا همین کارو میکنیم، بهبود رو میگیم که چقدر نسبت به بیسلاین بهتر شده، ولی که در واقع در چه کانتکستی، رنج امتیاز چقدر بوده، اونجا در واقع چه اتفاقی براش افتاده. حالا در نهایت هم اکثر بنچمارک ها مثلا بهتر شده، بعضی مثلا خب احتمالاً به اسکور انسانی خیلی نرسیده یا بیسلاین ها به هر دلیلی بهتر درست کنه. خب اگر نکته نیست از بحث ایمپروومنت ها اون عبور بکنیم و بریم به سراغ یک دسته دیگری از ایمپروومنت ها که در واقع یه جوری نگاه دیگری برای بهبود دارن، یک چالش دیگری رو در واقع توی فضای یادگیری کیو لرنینگ می‌بینن.
اما روی کرده انستپ، حالا اینجا بیشتر مرجع ما خود کتاب ساتون بارتو هست تا مقالات زن بحث کلاسیک تریه. در واقع این ایمپروومنت های خیلی قدیمی تری هستن ولی که بازم کارآمد هستن تو روال یادگیری. ما به خصوص یه جوری با بحث مطالعه مسئله آنچه که صحبت میکنیم یکی روی کرده مبتنی بر انستپه و یکی روی کرده آنلاین مبتنی بر انستپ الیجیبیلیتی تریس، در واقع تعقیب شایستگی شاید بتونیم ترجمهش بکنیم، که یه مقدار تو دیپ آر ال کمتر میتونه استفاده بشه چون ذات آنلاین لرنینگه، ولی دیدگاهش خیلی قشنگه. یعنی تیدی لاندا الگوریتم خیلی قشنگیه و بعد نیستش یه اشاره حداقل بهش بکنیم، شاید ذهنمون رو باز بکنه برای ارائه راهکارهای دیگر. برای همین در واقع تیدی لاندا رو هم در مورد صحبت میکنیم. حرفی که در واقع اینجا بیان میشه میگیم که یه سری چالش‌ها رو رفع کردیم تو بحث دیکیو، ولی کن یه چالش خیلی مهمی رو بهش توجه نکردیم و اون اینه که ما نهایتا وقتی که اومدیم راهکار مونته کارلو رو با راهکار تمپورال دیفرنس جایگزین کردیم، هدف ما این بودش که اون زنجیره پاداشایی که با هم دیگه جمع میشن و میتونست خیلی تغییر و واریانس داشته باشه بر حسب تصادفی بودن رفتار محیط، تصادفی بودن رفتار سیاست و در نهایت حال خوب و بد بودن زنجیرهایی که ما میریم جلو، عملا واریانس خیلی بالا. خواستیم واریانس رو کاهشش بدیم، اومدیم یه روال بوت استرپ استفاده کردیم، تخمین آوردیم، از اون نگاه بازگشتی و در واقع معادله بلمن استفاده کردیم که یک گام پاداش من در واقع یه بخش کوچیکی از حقیقت رو داشته باشه و فاصله بین سمت چپ و سمت راست من از نظر تخمین خیلی زیاد نباشه و یه جوری در واقع واریانس رو کنترلش بکنه. منتها یه چالش خیلی اساسی وسط میست شد و اونم اینه که تو خیلی از مسائل شما در واقع یه سری تجربیاتی رو باشون سر کله میزنی که پاداشی ندارند، پاداششون صفر، اسپارس مثلا اصطلاحا مدل ریوارد ما تونوک اسپارس و یه همچین جاهایی خیلی از تجربیات شما حرفی برای گفتن اصلا ندارند و یادگیری خیلی اتفاق خاصی برات نمیفته. خب بحث مثلا پرایورتایز اکسپریانس ریپلی مموری میتونه کمک بکنه که شما بیا اون تجربه خوبا رو برداری روشون یه جوری مثلا سه بذاری. مثلا اون مثال رباتی رو یادتون بیاد که یکی از در واقع خیلی سال پیش یکی از پروژه‌های کارشناسی که به تعریف کردم، پروژه خیلی خوبی بود و ناموفق تموم شد. آدم بالاخره از شکست اومد پند بگیره. این بودش که می‌خواستیم یه هیومنوید بلندش وایس گفتم خب آر ال می‌زنیم یادگیری تقویتی می‌زنیم، بی تجربه خامم بودیم به نسبت. خب یاد می‌گیرید دیگه، بعد یاد نمی‌گرفت. بعد دیدیم خب دلیلش اینه که تجربیاتی که به دست میاد تجربیات به درد بخوری نیست. بنده خدا از حالت نشسته میخواد بلند شه میخوره زمین و شما از این تجربیات میخوای یادگیری رو فراهم بکنی. من بعد یه کاری بکنم که یه تجربه از وایسادن پیدا بکنم، اصلا بفهمه وایسادن یعنی چی تا بتونه در واقع یادگیری رو بره جلو. هر جا که نهایتا بهبودی که اونجا دادیم و کار کرد در واقع روی کرده بودش که از یادگیری انتقالی و نگاه‌های سلف سوپروایز استفاده کنین. اول در واقع من یه یادگیری ساده‌ای از یک مدل کنترلی داشته باشم که بتونه وایسونتش تا یه حدی و بعد بیام عملا اونو بذارم ازش سری تجربه جمع بکنم و سعی بکنم حداقل نقطه شروع هم یه همچین پالیسی باشه و بعد حالا پالیسی ایمپروو پیدا. ولی باز کلا تو این مسئله حتی یه همچین کاری هم بکنم خیلی از تجربیات من حرف خاصی برای گفتن ندارم. شما یه میخوری زمین مسئله تموم میشه، ریواردی هم دریافت نمی‌کنی یا یه پنالتی یکسانی رو دریافت می‌کنی، تفاوتی بین تجربیاتت خیلی دیده نمیشه. یه همچین جاهای تمپورال دیفرنس خیلی میتونه ضعیف عمل بکنه چون عملا اون ریوارده که سرنخ واقعیت شماست مثلا فراهم نمیشه، پروواید نمیشه، همش صفره یا همش یه مقدار مثلا تقریبا یکسان، همش یه مقدار ثابت. از اون طرف هم روی کرده مونت کارلو که میتونست واقعا بیاد مثلا فرض بکنی یه زنجیره مثل میزی که در واقع شما توش حرکت میکنی، هر استپی که برمی‌داری صفر پاداش دریافت میکنی، بالاخره جایی که وارد میشدی به نقطه هدف یا مثلا میخوردی به یه مانعی، اونجا یه ریواردی حالا مثبت یا منفی دریافت میکردی. توی روال مونته کارلو این دیده میشد ولی تو روال تمپورال دیفرنس این دیده نمیشد. بعد مثلا کلی در واقع شما میرفتی جلو یه همچین چیزی رو میدیدی و بعد این شروع میکرد بر حسب اینکه دیسکانت فاکتور چی باشه بکاپ میشد مثلا تو کل مسیر. من میتونم یه کاری بکنم برای که این چالش باش مواجه بشم. در واقع دو تا کار میتونم بکنم. یکی بحث ریوارد انجینیرینگه، یعنی عملا میگم اوکی ریواردت مشکل داره، ریواردت اسپارس، بیا ریوارد انجینیرینگ انجام بده. مثلا فرض کن هر چقدر که نزدیک میشی به هدفت یه پاداشی دریافت بکن.
یا هر چقدر از یه مانعی دور میشی مثلا باز یه پاداشی دریافت بکن و بالعکس مثلا این نزدیک مانع داری میشید برخورد صورت بگیره مثلا پنالایزش بکن. ریوارد انجینیرینگ یه مسئله خیلی شیرینیه، واقعیتش خیلی هم راهکار آکادمی که مثلا خیلی 100% مشخصی نداره بگیم اینجوری باید ریوارد انجینیرینگ رو انجام بده، ولی چالشی که معمولا مطرح میشه توش اینه که خیلی به خلاقیت فرد، به مطالعه و مسئله ربط داره و میتونه در نهایت منجر به یک مسئله چند هدفی بشه که شما معمولا به ریواردهای مختلف رو با هم دیگه جمعش می‌کنید. ساده ترین نگاه توی مالتی ابجکتیو اپتیمیزیشن و این میتونه منجر به گمراهی بشه. باز یادتون باشه اون مثالی که ربات شروع میکرد به حرکت کردن تو محیط، خیلی هم فکر میکردیم هنر کردیم، رفتیم ریوارد انجینیرینگ کردیم، کلی چیز مختلف رو تو ریواردش گنجوندیم با یه سری ضرایبی و یه اولی کاری که میکردیم که نزدیکترین مانع رو میرفت بهش برخورد میکرد برای اینکه فقط اپیزودش تموم بشه و این در واقع زندگی سختش رو در واقع یه جورایی سریعتر بهش خاتمه میداد. این در واقع پس ریوارد انجینیرینگ از خطرات هم داره، ولی به هر حال یک راهکاری است که ما باید بهش توجه بکنیم. بحث ریوارد انجینیرینگ کنار ریوارد انجینیرینگ من میتونم یه کار دیگه هم انجام بدم. میتونم عملا بیام بگم چرا فقط به یک گام توجه بکنی، یه ذره مسئله رو به مونته کارلو نزدیک بکن. عملا بیا اون روال بازگشتیه رو که ما بازش کردیم توی حالا چند جلسه قبل از انتها به ابتدا اومدیم، لزومی نداره که حتما تا ته مسئله بیای و حتما در واقع یک گام تقریبا تو بزنی. یعنی عملا بگی من از اینجا از استیت استی میرم به استی به اضافه یک که ریوارد آهارتی هم دریافت میکنم و از اونجا به بعد میام یه استیمیتی براش میذارم. میتونی عملا چند گام بری جلو، در واقع n منهای یک گام مثلا بری جلو و بعد از اون البته n گام دیگه یه جوری از صفر شروع میشه تا n گام، n گام بری جلو و از اونجا به بعد رو در واقع بیای تخمین بزنی. میشه دیگه. حالا میتونی مثلا 2 گام بری جلو یا 10 گام بری جلو و احتمالا هر چقدر تعداد گام تو ببری بالاتر، حالا این در واقع نمودار بکاپ همه که من اولا یک گام برم جلو از جا به بعد تخمین بزنم یا در واقع استپای بیشتری رو برم جلو. همین نمودار داره به من نشون میده که هر چقدر که من در واقع گام هامو میبرم بالاتر به مونته کارلو نزدیکتر میشم و این در واقع زنجیر و برنج که یک تراژکتوری بوده وقتی تکرار میشه یه درختی رو میتونه بسازه و هر چقدر که عملا من تعداد انمو بزرگتر میکنم این درخت عمیق‌تری میشه، نمای بیشتری میگیره و واریانس من میتونه بیشتر. پس انو میبرم بالا به مونت کارلو نزدیک میشه، واریانس هم میره بالا، ولی که میتونم با چالش اسپارس بهتر کنار بیام. در واقع پاداشهای بیشتریه بحث در واقع بازگشتی که دارم تخمین میزنم، تارگت ولیوی که دارم حساب میکنم در واقع این تارگت ولیوی من میشه دیگه. تارگت ولیوی من در واقع بیشتر مبتنی بر مقادیر صحیحه تا در واقع مبتنی بر تخمین در تخمین. و از اون ور هر چقدر n رو کوچیکش میکنم خب باز میره به سمتی که به تمپورال دیفرنس اصطلاحاً TD صفر نزدیک بشم و چالش خب بهتر اسپارس ریوارد رو خواهد داشت و در واقع یه جورایی این که خیلی از تجربیات اصلا به دردم شاید نخوره. پس میتونم یه همچین کاری بکنم. در وهله اول TD رو به جایی که مبتنی بر یک گام که اصطلاحش میگم TD صفر حساب بکنم میام در واقع n استپ TD حساب بکنم. یعنی مثلا چند تا گام بره جلو بعد تمپورال دیفرنس رو حساب بکنم. و البته اگر تعداد گام های من از تعداد گام هایی که باقی مونده تا به ترمینال استیت هم برسم یا تعداد در واقع گام های مجازم در واقع یه جورایی بیشتر باشه تعداد ان استپ هم خود مونت کارلو میشه دیگه به تبع اونجا. دقیقا مثل حالتایی که شما به ترمینال استیت وارد میشدی و دیگه وی اسی وجود نداره دیگه، یعنی وی اس تی به اضافه یکی دیگه اصلا وجود نداره، اینجا وی اس تی به اضافه n وجود نداره، یه ذره قبل‌تر ترانکیت میشه دیگه، بسته میشه. این بخشی از این ریوارد ما واقعا ریوارد مونته کارلوی بخشی از تراژکتوری خواهد بود که صرفا در واقع ترمینال نودمون نیستش. و این نکته وجود داره اینکه خب n چند بذاریم. n اگه من زیاد بذارم یه اتفاق میفته که در واقع میرم به سمت حالت واریانس بالا، n اگه کم هم بذارم خب خیلی اتفاق خاصی برام نمیفته چون سرنخ لازم ایجاد نمیشه. میتونیم بگیم n متغیر بذاریم. تو معمولا خب مدیریت تجربیات و در واقع مدیریت ریپلی مموری نه زای پیچیده میشه دیگه. عملا شما در واقع بعد تجربیاتی که داری ذخیره میکنی و اون در واقع مدلی که در واقع تو یادگیری داری مبتنی بر این ان استپ بالا پایین بشه. ولی به هر حال میشه این کارم کرد، یه هایپر پارامتر بذاریم روی ان استپ. بعد دیگه واقعیتش اگه موافق باشید از این سودو کد های نسبتا ساده ای که چجوری ما در واقع میایم حالا مثلا ریترن رو حساب میکنیم یا در واقع تارگت ولیو رو حساب میکنیم عبور میکنم، ولی میتونه یه دیدی صرفا بده که قبل ما میمده فقط خود آر به اضافه وی رو میذاشتیم، اینجا در واقع حساب میکنیم اگر در واقع به ترمینال نمیرسیم با ان
همه مقادیر رو جمع میکنم، با وی جمعش میکنم. اگر در واقع میرسم، خب خود دیگه مقدار دیسکانتت در واقع ریواردی که با هم دیگه جمع میشن و اون مقدار تخمین رو دیگه به تبریش نه، و نهایتا در واقع تفاضل بین آنچه که حالا به عنوان تارگت ولیو دارم حساب میکنم و اون چیزی که به عنوان تخمین دارم باید به عنوان مبنای یادگیریم قرار بگیرم. برای حالا کیو لرنینگ ساده و برای حالت سارسا اینجا سودوکدش آوردم و دیگه ازش عبور میکنم، یه اشاره به اصل ماجراشون هم کردم. ولی سوالمون رو در واقع بیایم داشته باشیم که من چه ان استپی رو قرار بدم. یه بحثی میتونه این باشه که خب اگر یه جوری بتونی همه استپا رو ببینی، هر کدومش یه حرفی برای گفتن داره، بگی در واقع اثری از یه ریواردی در حال ریوارد نزدیک و دور توشون وجود داره، شاید اتفاق بدی نباشه اصطلاح یه کامپاوند آپدیتی داشته باشی. باز مثلا سوال پیش میاد، خب کامپاوند آپدیت بین چی و چی؟ مثلا بین، مثلا اینجا گفتیم دو گام و 4 گام ترکیب بکن، مسیری که دو گام بوده، مسیری که 4 گام بوده، مثلا فرض کن 50 50 با هم دیگه ترکیب. وزن ترکیبم چی بذارم و کامپاندمو بین چی در نظر بگیرم. یه راه حلی که مطرح میشه میگه کلا چون صدایت 90 هم پیش ما، شما یه کاری بکن که عملا همه رو داشته باشی، یعنی ان اصلا نخوای روش فکر کنی، ان صفر و ان یک و ان بی نهایت همه رو داشته باشی، یعنی هر تعداد گامو داشته باشی. روی کردی میشه تحت عنوان راهکار لانداریتر و در واقع یه جورایی میگه که همه رو بیا در نظر بگیر. یعنی یه گامش داشته باش با یه وزنی، برای دو گامش داشته باش، برای سه گامش داشته باش، تا در واقع حالا بی نهایت گام در تئوری، و در نهایت می‌بینیم که بی نهایت گام در عمل وجود نداره دیگه. بی نهایت گام یعنی چی؟ یعنی خود مونته کارلو. مونته کارلو یعنی ان استپی که انش به سمت بی نهایت میره. از یه جایی به بعد دیگه اصلا نمیتونیم داشته باشیم چون به ترمینال میرسیم و همین میشه مبنایی که قابل پیاده سازیش میکنه. ما تو یه حرف خوبی هم میزنیم، یه وقتی میخوای وزنش بدی، با توجه به این که آنچه که تعداد گام کوچکتری برمی‌داره واریانس‌های کمتری داره، درسته که شاید کمتر توشون حقیقت باشه، کمتر توشون پاداش باشه، پاداشای خیلی لحظه‌ای تری باشه که اتفاقا بعدم نیست بهشون توجه بشه، خب میتونم اسپارس باشه، ولی که مقدارشون پراکندگی کمتری داره. به اینا وزنای بزرگتری بده. هر چقدر که در واقع تراژکتوری بزرگتری میشه، خب این میتونه خیلی پراکنده بشه. مقادیرش در واقع دیگه خیلی بحث کردیم دیگه تو بحث مونte کارلو روش. میتونه به در واقع مقادیر مختلف خیلی جابجا بشه. وزن اینا رو در واقع کمتر بده. یه وزن در واقع حالت هارمونیکی، وزن نمایی رو اکسپوننشیالی براش لحاظ میکنه. میگه مثلا به این بده لامدا صفر، لامدا هم یه عدد کوچیک‌تر از یکی باشه. به این بده مثلا دیسکان فاکتور، ولی دیسکان فاکتور نیست، خودش یه هایپر پارامتر جدید. به این بده لامدا یک، به این بده لامدا دو تا الی آخر. و برای اینکه در واقع وزنات هم برابر یک باشه، نهایتا جمع اینها، جمع در واقع لامدا صفر، لامدا یک تا لامدا بی نهایت، اگه جمع بزنیم یک بر روی یک منهای لامدا میشه. بنابراین یک منهای لامدا تو همه اینا میبینیم که ضرب کردیم که حتما وزنمون یه جوری برابر یک باشه، یعنی اون روال متوسط وزندار گرفتن رو دارم رعایت میکنم، متوسط گیری، متوسط نمایی، حالت اکسپوننشیال، و جمع این وزنا در نهایت برابر یک باشه. مثلا نهایت که یک منهای لامدا رو همشون ضرب. این بشه در واقع مبنای کار. فقط سختی کاری میشه که شما در واقع داری بحث از بی نهایت استپ میکنی و بی نهایت استپ اصلا معنی نداره. ولی میگه خب میشه یه کاریش کرد. شما بالاخره یه تعداد گامی برمی‌داری دیگه، یعنی یه ماکسیمم تعداد گامی داری تا به ترمینالت برسی یا ایپوکت تموم بشه، و همین میتونه در واقع یه جوری مثل بی نهایت ما عمل بکنه. ولی ما چالشی با بی نهایت نخواهیم داشت، با بی نهایت هم میتونیم کنار بیایم. اگر روالای آفلاین داشته باشیم، یعنی همون حالت آف بالیسی داشته باشیم، خب میتونیم ان رو در واقع ان ماکسی براش لحاظ بکنیم، یعنی بی نهایتمون رو ان ماکسی لحاظ بکنیم. ولی اگر یادگیریمون یادگیری کلاسیک آنلاین باشه، یعنی شما همونجوری که داری میری جلو یادگیریت هم می‌خوای تکمیل بکنی، اون وقت واقعا با ان بی نهایت هم میشه کنار اومد، مشکلی نداره. چجوری میتونیم کنار بیایم؟ حرفی که میزنه این که دیگه در واقع صحبتش که فقط حالا یه ذره نوتیشنی میگه. من میام اول یه سوال بپرسیم تا اینجای کار اوکیه، واضحه، مشکلی نداریم به نظر؟ چون مطلب ساده تری بود، یه مقدار سریع‌تر در واقع ازش داریم عبور می‌کنیم. خیلی خوب. چند تا چیز رو باید تعریف بکنیم. میگه تو برای هر لحظه تی به اندازه انت استپ که میری جلو و بعد از اون تخمین میزنی، یه همچین چیزی رو میتونی تعریف بکنی. آره تی تا تی به اضافه، یعنی دقیقا پاداشایی که واقعا دریافت کردی و اینکه نهایتا از
n در واقع n به اضافه 1 به بعد در واقع از لحظه n استپ بعدیت دیگه از تخمین استفاده بکن. expected q که من اینجا خود v رو گذاشتم دیگه به جای q. میتونم q رو بذاریم اون تا دیگه expected q بودش یا max q بودش، مثلا روی کرد q لرنینگ. پس حواسمون باشه که v رو من میتونستم با max q با expected q جایگزین کنم. این پس بشه در واقع این پاداشی که شما از هر لحظه تا n استپ بعدش رو در واقع از واقعیت استفاده میکنی و بعد از اون رو در واقع اگر اپیزود تموم نشده باشه، چون ممکنه اصلا خیلی قبل‌تر از این تموم شده باشه، اگر اپیزود تموم نشده باشه و ادامه داشته باشه میتونی عملا بیای و تخمین رو وارد کنی. و آنچه که مبنای کارت قرار میدی، آن چیزی که در واقع به عنوان تارگت ولیوت قرار میدی، به جای که سمت راست معادله بلمن باشه، سمت راست معادله بلمن برای حالتهای ان استپ مختلف باشه. یعنی در واقع این آر تی تا تی به اضافه ان ها رو مبنا قرار بدیم که گفتیم آر تی تا تی به اضافه ان در واقع هر کدوم از این پاداشایی است که اینجا داشتیم میگفتیم و ضرب در یک منهای لاندا و لاندا به توان تعداد گامش بکنیم یا تعداد گام منهای یکش. چون اولیه رو در واقع که یک گام بود ضرب در لاندا 0 می‌کردیم، بعدی رو ضرب در لاندا 1 می‌کردیم، بعدی رو ضرب در لاندا 2 می‌کردیم، پس همیشه یه استپ قبل‌تر. پس لاندا n منهای 1 رو ضرب در واقع اون حالا ریوارد تجمعی n استپ که از n استپ بعدش تخمینه بکنم. یک منهای لاندا رو که گفتیم به خاطر اینه که عملا شما مجموع در واقع ضرایبت 1 بشه. مثلا یک منهای لاندا رو ضرب می‌کنیم، تعداد گام هات هم از 1 تا بی‌نهایت، یعنی یه استپ برم جلو، دو استپ برم جلو، همه اینا رو انگار دارم لحاظ می‌کنم. پس این عملا میشه تارگت ولیوی من. تو چالشی که دارم اینه که بی‌نهایت دارم اینجا و خیلی هم به این مسئله وفادار موندم. یعنی نمیگم که تعداد گام ها رو محدود بذار از حرف گفتم، اونم یه راهکاره، ولی که بی‌نهایت رو میخوام حفظش بکنم، میخوام ببینم چیکارش می‌کنم. واقعیتش اینه که مشکلی با این بی‌نهایت نیست، به خاطری که از یه جایی به بعد آر تی تا تی به اضافه مقدار ثابتی میشه. از کجا به بعد؟ از جایی که شما به ترمینال میرسی. حالا یا واقعا به یه استیت ترمینال میرسی با یه تعداد گامی، یا اینکه عملا از ایپوک شما تموم میشه دیگه. این در اون اپیزودی که در اختیارت اون در تعداد گامی ماکسیموم استپی که میتونستی اصلا بری جلو تموم میشه. پس واقعا شما بی نهایت استپ بر نمیداری، بالاخره یه جایی تموم میشه کار شما و از اونجا به بعد تو این جمع زدنه ریوارد تجمعی تی تا تی به اضافه n مقدار ثابتی میتونه کمک بکنه که من همچنان به این سامیشن وفادار بمونم و نخوام درگیر این بشم که کجا واقعا تموم میشه و اون روال آنلاین هم میتونم پیاده سازی کنم. بنابراین حرفی که میزنیم اینه که این مقداری که اینجا داریم که ضرایبش در واقع صورت میرا داره کاهش پیدا میکنه، از یه جا به بعد عملا مقدار ثابتی است و این میتونه به من کمک بکنه برای که این جمع رو برای بی‌نهایت حساب بکنم. جمع رو برای بی‌نهایت که حساب میکنم این نهایت هم به دست میاد. یعنی در واقع تا اونجایی که شما واقعا در واقع تخمین ها رو داشتی، این تی بزرگه جایی که تخمین دیگه از اینجا به بعد توش وجود نداره. یعنی شما در واقع دیگه واقعا مونته کارلو استیمیشنته و از اینجا به بعد دیگه اصلا اجازه بهت نمیده که انی رو برداری. از اینجا به بعد عدد ثابت خود ریترن تراژکتوریته، آر تی در واقع دیگه نشونش دادم. چرا این اتفاق میفته من اینجا نمایشش دادم. در واقع این جمعی که اینجا داریم از ان تا بی نهایت رو به دو تیکه شکوندیمش، جایی که در واقع شما به اون نقطه پایانی میرسی و جایی که در واقع از اون نقطه پایانی تا بی نهایتی که دیگه مقدار ثابت ریترن رو داری که اولا این ریترن ثابت از این سامیشن میاد بیرون. اینم که در واقع تصاعد هندسی همگراست، خیلی راحت میتونیم جمعش رو حساب بکنیم که یه همچین مقداری میشه که نهایتا یک منهای لاندا رو تو دو طرفش ضرب کردیم. این چیزی که اینجا نوشتیم اینجوری میتونیم محاسبش بکنیم. پس در نهایت من مشکل با بی نهایت استپ هم نخواهم داشت، خیلی راحت میتونم این مسئله رو مدیریتش بکنم و درگیر اینم نشم که کجا در واقع اپیزود من تمام میشه، این در واقع این تیه منهای یک من مثلا کجا اتفاق میفته، چالشه از این دست ترمینال استیت وارد میشم نمیشم و اینا میتونم با این روال برم جلو و آرلانداتی رو در واقع حساب بکنم. روی کردی که چنین کار رو انجام میده به لاندا ریترن شهرت داره و بسته به اینکه لاندا رو چقدر بذاره یه جورایی میتونه شبیه به حالتهای انستپ مختلف رفتار بکنه. حالا یه آزمایشی که تو کتاب ساتون بارتو آورده که باز برای فکر کنم همون روی کرده
کوریدور باشه، روت مینس گو ارور بین مقدار مطلوب و مقدار واقعی رو حساب کرده به ازای نرخ یادگیری‌های مختلف و نمودارش رو در واقع رسم کرده. اینجوری در واقع لاندای من هر چقدر که کوچیک‌تر میشه شبیه اون رو برای n استپ‌های مختلف هم داشتم. یعنی در واقع n من ها از اون ور داره کم میشه. لاندا صفر دقیقا مثل n مساوی با 1، لاندای 1 هم در واقع شبیه با n خیلی بزرگه. انگار که تعداد گام خیلی بزرگ برمی‌داریم و مسئله ما چون اصلا مسئله بودی که n استپ خیلی بزرگ رو بر نمیتافته. ببینید مثلا یه جایی که n مثلا حدود 4 و 2 اینجور چیزاست که من مین اسکوئر ارور من به کمترین، حالا روت مین اسکوئر ارور من به کمترین مقدار خودش رسیده، چون مسئله کوریدور بوده. مثلا فرض کن 500 تا گام مثلا معنی نداشته باشه. و مشابه این هم مثلا لاندای میانی مثل لاندای 8 هم بوده. نهایتا بازم من یه ابزار کنترلی دارم که لاندا مثلا از یه مقدار بزرگ و کوچیکی بین 0 و 1 بتونم بالا پایین بکنم و شبیه ان استپ های مختلف رو باهاش بسازم و روال یادگیری یه روال یکسانی باشه. یعنی یه اپیزود که تموم میشه و من در واقع از یه ابتدایی به انتهای خط سیرم میرسم، یادگیری من در واقع میتونم خیلی راحت انجام بدم و خیلی درگیری نباشم که ان استپ من چی خواهد. این شد کلیت مسئله لانداریته. حالا اگه قشنگ‌تر بخوایم بگیم آفلاین لانداریته، چون در واقع جنس کارش آفلاین. ولی که وقتی که ما به سراغ اکسپریانس ریپلی مموری میریم، وقتی سراغ روی کرده آفلاین به معنی این میریم که شما یه سری تجربیات رو جمع میکنید و بعد یادگیری رو اعمال میکنید. اگه بخوایم ان استپ داشته باشیم، باید در واقع این لاندا ریترنمون روی ان استپ‌های محدودی باشه، روی تعداد ماکسیموم انی باشه و در واقع جلوی متوسط بین استپ‌های مختلف باشه. یه ذره اون جنس بی‌نهایته دیگه خیلی توش دیده نمیشه واقعیتش. خب سوالی اگر هستش بفرمایید. من فقط میکروفونم هم وصل بکنم. آرمان حلالش میکنه. دفعه که بگیم سوال دادی شوخی میکنم، لذا خیلی ازت ممنونم که سوال می‌پرسی، ولی کلا حلالش هم میکنه دیگه. بذار من فقط هنوز وصل نشده هدفونم و صدا برمیگرده. یه لحظه هدفون بلوتوسی ذره سخته، اذیت میکنه. خیلی خوب، ببخشید بفرمایید. سلام استاد، خوب هستین؟ صدا من میاد؟ سلام، خدا رو شکر. خوبم، شما چطوری؟ خوبی؟ بفرمایید. ممنون، سلامت. بسیار هم عالی. میگم که همین شکلی که اینجا بود و الان اومد دوباره. الان مثلا همین نمودار صورتگر در نظر بگیریم که لامداش مثلا 95 صدمه، اونورم معادلش که اون یکی نموداره میشه بیاریم که یه طرفش نه، این این بود یه نمودار طرف دیگه هم است. عوض شد. آها این یکی. بله. مثلا یکی که لامداش 95 صدمه، اونورم معادلش مثلا n 16. خب بعد اینا مثل هم شدن، یعنی این داره به ما نشون میده که بگیم وقتی لامدا رو داریم 95 صدم میذاریم توی اون ویتد اوریجی که داریم میگیریم تا 16 استپ بعدی اثرگذارن. بعد خب طبیعتاً چون اون 16 استپ بعدی واریانس بیشتری داره، باعث شده که اون میانگینه هم واریانسش یه همچین حالتی پیدا بکنه که داریم میگیریم. بعد مثل n مساوی 16 شده خروجی نهاییمون. یه همچین برداشتی درسته آیا؟ آره، در نهایت همینه دیگه. در نهایت البته میشه یه جوری هم تحلیلش کرد و با لاندا و توانی که بهش میرسه شبیه بحثی که رو دیسکان فاکتور داشتیم. یادتون باشه که میگفتیم گاما مثلا تو چند تا گام بعدی رو میتونه بکاپ بکنه و حسب که به توان داره میرسه. اینجا یه چیزی تو همه مایه هاست، یعنی عملا که اثر تا چند تا استپ بعدی بیشتر و پررنگ‌تر داره دیده میشه. ولی در نهایت حالا تو این کیس خاص، تو این مسئله میگم اگر اشتباه نکنم مسئله کوریدوره، کاری که داره انجام میده شبیه همش در اومده. یعنی در نهایت مثل این بوده که n شما 16 باشه. و حالا اینا که گفتی بحث واریانس بیشتر، اینا یه جوری هم یه نکته دیگه هم باید بهش توجه بکنیم دیگه. مثلا فرض کن n مساوی با 4 شاید صرف این نبود که واریانس بزرگتر میشه. خب اینم بگم که شاید واقعا مثلا تو مسئله تو اصلا n 16 خیلی به کارت نمیومده و n مثلا 4 یا n مثلا حالا 8 اینا بهتر شدن دیگه. یه ذره نگاه بکنیم n 8 مثلا یا n 4 حتی n 2
اینا معمولا تونستن بهتر همگرا بشن، حالا با نرخ یادگیری های مختلف. هر چقدر که در واقع n رو بزرگتر کردی، از آن یه چیز قشنگتری هم داریم می‌بینیم دیگه، نرخ یادگیری هم کوچیک‌تر میشه، شما جواب بهتری پیدا می‌کنید. این به اون حرفی که در واقع شما زدی با واریانس مرتبط میشه دیگه. یعنی من عملا همچنان با 8 استپ یا 4 استپ یا مثلا حتی 2 استپ هم معنی داشته برام. مثلا اسکیل کوچیکی بوده، رسیدن به اون نقطه هدف و گرفتن پاداش و بکاپ شدنه و اون چالش اسپارسه با 4 و 8 هم حل می‌شده. شاید مثلا دیگه 16 و 32 بزرگ بوده. مثلا 2 و 1 هم خیلی کوچیک بوده. ولی نکته مهم دیگه اینجا که 8 و 4 نزدیکن دیگه، حالا یه مقدار بالا پایینه، نزدیک همه، نرخ یادگیری من کوچیک‌تر عمل می‌شده. دقیقاً بخاطر که واریانس رو بتونم کنترل کنم. یعنی در نهایت اثر واریانسه که با 8 تا بزرگتر می‌شده نسبت به 4 با نرخ یادگیری کوچیک‌تری میتونه مدیریت بشه کنارش. ولی چه مثلا دیگه 16 و 32 ضمن اینکه واریانسش خیلی بزرگ شده و حالا با نرخ یادگیری هم دیگه مثلا خیلی کوچیک‌تر شده. می‌بینید نرخ یادگیری برای عدد خوبش، عدد خوب هر کدوم از خداشون کوچیک‌تر شده، دیگه نتونسته جواب بده، چون اصلا شاید محلی از اعراب نداشته که مثلا من 500 تا گام بردارم یا حالا 16 تا حتی گام بردارم. عدد خوبش مثلا 4 و 8 و تو این رنج بوده، بر حسب که راهروی من چقدر بزرگ بوده. خیلی ممنون سر. مرسی، دست داد. خب فکر میکنم که بتونیم به تیدی لاندا هم اشاره بکنیم و در واقع این مبحث هم ببندیم که دیگه از هفته بعد اصلا از ولیو بیسد ها گذر بکنیم. تیدی لاندا حرفی که میزنه الگوریتم خیلی قشنگیه، فقط چالشش اینه که آنلاینه و اصلا نگاهش هم این بوده که برای آنلاین لرنینگ ارائه بشه. یعنی میگم مثلا یکی از نکاتی که در ادبیات آر ال کلاسیک وجود داشته این بود که حافظه و اینا اصلا معنی نداشته. میگفت من دلم میخواد که مسیر رو رفتم جلو، یادگیری من انجام بشه و هر تجربه‌ای که میبینم همون لحظه ازش یادم بگیرم، یا حالا هر چند تا تجربه‌ای که میبینم مثلا تو حالت ان استپ بالاخره یادگیری من تکمیل بکنه. برای همینم رویکرد تیدی لاندا یه جورایی جنس آنلاین آفلاین لاندا ریترنه. اون تا نگاهش نگاه قشنگه. حالا اینکه گفتیم نگاه عقب گرد و پیشرو، چیزی که معمولا توی حالا کتاب ساتون اومده و خیلی جامع عکس رو می‌بینی، عملا لاندا ریترن انگار که در واقع همونجوری که داره از جلو شما میری تا انتها تموم که شد، بعد می شروع می‌کنی محاسبه کردن برای 2 استپ، برای 1 استپ، برای مثلا 3 استپ الی آخر و محاسبات انجام میدی. نگاه تیدی لاندا کاری که میکنه اینه که همینجا که داره میره جلو، آپدیتش هم شروع میکنه انجام دادن و وقتی به انتها میرسه عملا همه آپدیت بی نهایت استپش رو برای کل مسیر انجام داده. قشنگیش به اینه. یعنی اینجوری نیستش که مسیر تموم بشه و تازه بیاد شروع بکنه بگی که برای استپا چقدر بوده و بعد تارگت ولیو رو حساب بکنه و بره محاسباتش انجام بده. هر گامی که برمی‌داره یا آپدیت در واقع انجام میده که اون آپدیت در واقع اون تیچینگ سیگنالی که استفاده میکنه، اثر نهاییش مثل اینه که وقتی به ته که میرسه برای دونه دونه استپ ها، برای ویایی که در واقع داشته، تعداد ان های مجازش انجام داد. برای اون اولیه مثلا از ان یک گام تا بی نهایت گامش مثلا انجام داده، برای دومیه به همین ترتیب، برای سومیه به همین ترتیب تا در ما تیچینگ سیگنالی که استفاده میکنه چیه؟ این رابطه‌ای که اینجا اولا یه چیزی شبیه به مومنتومه، شبیه مومنتوم، 100% و 100% با مومنتوم برابری نمیکنه. میگه در واقع آن چیزی که شما به عنوان تمپورال دیفرنس حساب میکنی، این تمپورال دیفرنس تک گام رو با دلتا نشونش داده. این تمپورال دیفرنس تک گام رو که اسمش دلتا شده رو به عنوان یک ضریبی براش زد رو میذاره. آلفا که نرخ یادگیری، دبلیو هم همون تتایه که ما معمولا ازش استفاده میکنیم. این زده یه چیزی شبیه به مومنتومه. عملا میگه تغییرات تابع ارزش ما در واقع در هر لحظه چقدره و اثرش در مقابل بقیه چقدره. یه جوری یه حالت انتگرال گیری یا یه جمع وزندار مانندی رو من اینجا دارم ایجاد میکنم. اون نگاه مومنتومه اینه، یعنی انگار این گرادیانه رو دارم جمع میزنمش. وزنی هم که در واقع دارم تو جمعم در نظر میگیرم، یه تیکش دیسکان فاکتور، یه تیکش هم همون لاندایی که ازش صحبت کردیم. و نهایتا اثر مومنتومی داره. یعنی عملا به جایی که میدونیم دیگه تو روال مومنتوم اگه بخوایم فقط یه مروری اشاره بهش بکنیم، چالشی که وجود داره اینه که شما وقتی مثلا سیستم دینامیکی داری یه توپو میندازی، عملا اولش حرکتش کنده و به مرور زمان سرعتش زیاد میشه، سرعت میگیره. وقتی هم که در واقع به یک نقطه میرسه ازش میتونه عبور بکنه
و لزومی نداره که عملا هی برگرده توش. ولی حالت گرادیان برعکسه، اینجا که قرارگیری بیشترین سرعت رو داره، هر چقدر که میاد جلو سرعتش کم و کمتر میشه، اینجا وای میسه. بعد میاد عملا میگن که سیستم رو باید مرتبه 2 بشه، یه جورایی جمع در واقع گرادیان ها رو وارد کار میکنن و انگار که عملا ما شتاب رو به مسئله وارد میکنیم. یعنی گرادیان ما مثل این که مشتق دوم باشه، یه همچین نقشی رو براش میتونیم لحاظ بکنیم. اینجا هم انگار یه همچین اتفاقی داره میفته، یعنی انگار که من دارم مشتقات رو جمع میزنم و اثر اون در واقع جمع زدن رو هم میبینم در واقع با این گین زدی که اینجا وارد کار میکنم. مطابق چرا این نهایتا نقشی که بازی میکنه نقش لاندا ریترنه. رابطه بازگشتیش اگه باز بکنیم که حالا یه مقدار سختی هم هست ولی به هر حال بازش کردیم اینجا برای 2 استپ، میبینیم که لاندا ریترن در میاد از توش. یعنی شما در واقع یه استپ که برید جلو، این رابطه شما چیز جدیدی بهت نمیده، در واقع همون اتفاق قبلی است. 2 تا گام که بری جلو، اگه به جای این تتا یکی که اینجا دادی این رابطه رو بذاری و بعد نهایتا بیای سعی کنی یه چیز شبیه ضرایب لاندا ریترن رو جمع بکنی. یعنی تو لاندا ریترن شما در واقع وقتی 2 تا گام رفتی جلو، برای گام یکت باید در واقع لاندا ریترن 1 گام و 2 گام رو برگردونی جمع بزنی، برای گام 2 تا هم فقط 1 گام دیگه، گام یکش در واقع تک گامش رو باید برگردونی. اگه در واقع این رابطه رو بیایم یه ذره سادهش بکنیم که کار بیشتر کار گله، در واقع خیلی کار مثلا خلاقانه و نوبغامیزی نیست، ولی خب به هر حال میشه انجامش داد دیگه. یه جوری اون یک منهای لاندا رو تو ظاهر کردم و لاندا رو تو ظاهر کردم. نهایتا اگه سادهش بکنیم میبینیم که چیزی که به دست میاد برای 2 استپ و در واقع یه چیزی شبیه به، یه ذره کم داره ولی شبیه به لاندا ریترن رو برای 2 گام داره. یعنی در واقع میانگین هارمونیکه این تیکه که به عنوان تارگت ولیوه، برای در واقع گام دوممون خود تی دی صفره دیگه، در واقع فقط تک گام رو داره میبینه، ریوارد در واقع 1 گامش رو داره. پس نهایتا ایده نبوغامیز استفاده از یک ذهنیت شبیه به مومنتوم بوده، ولی در نهایت اگر روابطش رو باز بکنیم می‌بینیم که شبیه اینه که انگار داره استپ‌های مختلف رو به صورت هارمونیک می‌بینه. حسنش هم اینه که دیگه آفلاین لرنینگ نیست، یک بار که شما از ابتدای مسیر تا انتهای مسیر میری با این روال آپدیت که آپدیت می‌کنی، آخر راه که رسیدی برای تمام مسیر تمام اون روی کرده لاندریتن انجام شده هست اتوماتیک، حتی به صورت اپروکسیمیتد تقریبی. خب بحث NST بمونم در واقع جورایی جمع کردیم، مطلب کوچیکی بود از 2 بخش کتاب ساتون، در واقع 2 فصل مختلف کتاب ساتون برداشته بودیم قسمت رو. اگر سوالی هست بفرمایید، اگر نه خسته نباشید. ان شاءالله جلسه بعد ورود می‌کنیم به بحث پالیسی سرچ. خیلی خوب، خسته نباشید. ممنون. جناب آقای باقری بفرمایید. سلام استاد، صدای من؟ سلام، بفرمایید. صداتون هست. استاد میخواستم چی میگن یه تشکر بکنم بخاطر اینکه صدای من کلاس بیام، ولی خب چی میگن اگه میشه من میخوام نیام کلاس دیگه، یعنی چی میگن چون آنلاین هم هست کلاس هم ندارم، خیلی فشار زیاده نمیفهمم هیچی. بعد خب نمیدونم، به نظرم اگه این وقت سر چیز دیگه بذارم یا مثلا نونم یه کار دیگه بکنم بهتر باشه. خیلی سخته کلاس آنلاین مثلا. باشه هر جوری شما راحته، مشکلی نیستش. اسدی رو خب بازم آرمان خواستم اختصاص تشکر دیگه، بکنم از شما. سلامت بشه. تنهاش نزن آرمان هم تا رو حذف کنم. نه خیلی نه، خوب، آرمان خواهشاتی دانشجو میکنم. قویه واقعا. آرل رو قورت داده اون، ولی خب من از این ور واقعا اذیتم. خیلی سخته. اشکال نداره، سلامت باشی، یه قربانتون. از شما اشکال در نداره. نکنم استاد، بازم ببخشید لطف کردین، خدا نگهدارتون. خواهش